Hello and welcome to the Jesus series again. سلام، به یه ویدئوی دیگه در رابطه با زندگی عیسی خوش آمد. As we said, we're now entering a new phase of Jesus's ministry in this next few videos. همونطور که گفتیم داریم به یک بخش و یه فاز جدیدی از مأموریت عیسی تو زندگیش وارد میشیم. He's still in Galilee, which is that northern region of Israel. هنوز عیسی در جلیله که بخش شمالی اسرائیل هستش این جلیل. But from now on, he starts to go away more and more from Galilee to different areas. ولی از اینجا به بعد قراره کم کم از جلیل بره بیرون و به سمت مناطق اطراف بره و تعلیم بده. Often areas which are not mainly Jews, but sometimes are more non-Jew. اغلب به مناطقی قراره بره که یهودی نیستن و اغلب غیر یهودی نشینن. And the first big event in this part of his ministry is very famous. اولین واقعی هم که در این بخش از مأموریت عیسی اتفاق میفته خیلی معروفه. And it's a miracle which is recorded in all four Gospels. یک معجزه‌ای هست که تو هر 4 اناجیل در موردش نوشته شده. There aren't many incidents which are recorded in all four Gospels, but this is one of them. تعداد وقایعی که بخواد تو هر 4 تا انجیل نوشته شده باشه زیاد نیست. خیلی تعدادشون کمه که این واقعی که امروز قراره بخونیم یکی از اونهاست. And it's the feeding of the 5,000. که درباره خوراک دادن به 5,000 نفر هستش. So we're in Mark chapter 6. مرقس باب 6 هستیم صفحه 1309. And we're just going to read some verses we've read before just to get the context again. میخوام یه چند تا آیه که قبلا توی ویدیوهای قبل هم خونده بودیم رو هم با هم یک مروری کنیم که فقط پیش زمینه‌ای باشه از چیزی که قراره امروز با هم بخونیم و موضوع قبل برامون زنده بشه تو ذهنمون. So verses 30 to 32. آیات 30 تا 32 رو میخونیم. و اما رسولان نزد عیسی گرد آمدند و آنچه کرده و تعلیم داده بودند به او باز گفتند. عیسی به دیشان گفت با من به خلوتگاهی دور افتاده بیایید و اندکی بیارامید. زیرا آمد و رفت مردم چندان بود که مجال نان خوردن هم نداشتند. پس تنها با قایق عازم مکانی دور افتاده شدند. So Jesus and his disciples are very busy, we know that. پس می‌دونیم که عیسی و شاگردانش خیلی معمولاً سرشون شلوغ بود. And it says they haven't even had a chance to eat. اینجا هم دقیقاً همینطوری بوده و حتی گفته که حتی فرصت غذا خوردن هم نداشتن. So he says to his disciples, look, let's get away for a bit of a rest. Let's get prepared again. پس به شاگرداش میگه که بیاین از اینجا بریم یه مقدار استراحت کنیم و آماده مرحله بعد بشیم. We can eat, we can rest, we get to a nice quiet place. میتونیم با هم غذایی بخوریم، به یک مکان ساکتی بریم، غذایی بخوریم و یه استراحتی بکنیم. So they come up with a great plan. They take a boat away from where all the crowds are. پس یک naqshe'i کشیدن، یک قایقی رو برداشتن و از اون جمعیتی که اونجا بودن دور شدن و به یک مکان دیگه ای رفتن. And they thought they'd row to another part of the lake of the shore and they'd have got far away from the people. میرن به سمت اون سمت رود و به یک جایی که دورتر از جمعیت این سمت بوده میرن. But the plan didn't work. ولی خب نقششون عملی نمیشه، نقششون کار نمیکنه. Verse 33. آیه 33 رو میخونیم. اما به هنگام عزیمت گروهی بسیار ایشان را دیدند و شناختند. پس مردم از همه شهرها پای پیاده به آن محل شتافتند و پیش از ایشان به آنجا رسیدند. So it wasn't a huge lake and people could see them and recognize them from the shore. این رودخونه‌ای که داره در موردش صحبت میکنه خیلی بزرگی نبوده و جوری بوده که مردم از اطراف میتونستن خیلی ببینن، راحت ببینن که کجا دارن میرن اینها. And they worked out where they were going. اینها هم دیدن، مردم دیدن اونها رو و متوجه شدن که عیسی و یارانش کجا دارن میرن. So they all ran around the edge of the lake. پس از اون دور رودخونه دویدن به سمت اون مسیر. And by the time Jesus and his followers, his disciples got there, the crowd had already got there. و وقتی که عیسی و شاگردانش از طریق آب به اون سمت رسیدن، دیدن که اون آدم‌ها زودتر از اونها رسیدن به اون مکان. Now, if you were Jesus, what would your reaction be? اگه شما جای عیسی بودین، الان این چه عکس‌العملی نشون میدادین نسبت به این قضیه؟ Would it be, oh no, look guys, sorry, we've come to get away from you. Can you just go away, give us a day please? حس می‌کردین که وای میخوام الان تنها باشم و به اونها میگفتین که میشه لطفاً یه مقدار ما رو تنها بذارین، ما خواستیم بیایم اینجا یه مقدار توی مکان آروم تنها باشیم.
Or maybe be more polite and say, look, I need to spend some time with my disciples. I'll see you later, okay? یا مثلا شاید یه مقدار مؤدبانه تر باهاش صحبت می‌کردین و میگفتین که الان اینجا میخوام با شاگردانم یه مقدار وقت بگذرونم، یک زمانی رو با شاگردانم داشته باشم، بعداً شما رو میبینم. We're hungry and we need to eat. و بهشون میگفتین که ما گشنه‌ایم و نیاز داریم که یه غذایی بخوریم. This isn't Jesus' reaction. ولی عکس العمل عیسی هیچ کدوم از اینا نبود. Verse 34. آیه 34 رو میخونیم. چون عیسی از قایق پیاده شد، جمعیتی بیشمار دید و دلش بر حال آنان به رحم آمد، زیرا همچون گوسفندانی بیشبان بودند. پس به تعلیم آنان پرداخت و چیزهای بسیار به ایشان آموخت. So Jesus sees them and he has compassion. پس عیسی اونها رو میبینه و رحم و دلسوزی نشون میده. He knows they need help, spiritual help. عیسی میدونه که اونها به کمک احتیاج دارن، به یک کمک معنوی احتیاج دارن. There are people who want to learn from him because they're not learning or being looked after by their other leaders. آدم‌هایی هستن که نیاز دارن که تعلیم ببینن، نیاز دارن کسی به اونها یاد بده مسائل رو، چون رهبران خودشون هیچ وقت مراقب این آدم‌ها نبودن و هیچ وقت چیز درستی بهشون یاد نمیدادن. They're like sheep without a shepherd, just don't know what to do. این آدم‌ها مثل یه سری گوسفندی بودن که چوپانی نداره و واسه خودشون پراکندن و نمیدونن باید چیکار کنن. So he spends time teaching them and helping them. بنابراین عیسی براشون وقت میگذاره، بهشون تعلیم میده و بهشون کمک میکنه. So we really get an insight into the Lord Jesus. اینجوری الان متوجه شدیم یک بخش دیگر از افکار عیسی و از رفتارهای عیسی رو دیدیم. Even if he was tired and hungry and busy, if he saw people who needed help, he would help them. متوجه شدیم اینجا که حتی وقتی که عیسی سر شلوغ بود، گشنه بود، خسته بود، باز هم اگر کسانی رو میدید که نیاز به کمک دارند، بهشون کمک میکرد. He probably would have preferred some rest here, but he thought about the crowds and not himself. احتمالاً اینجا خب ترجیح میداد که یه مقدار استراحت کنه، ولی وقتی اون جمعیت رو دید، اونها رو اولویت داد به خودش. Whenever someone needed help, his compassion took over and he would help them even if he was very tired. هر وقت عیسی کسانی رو میدید که نیاز به کمک دارند، رحم و دلسوزیش اجازه نمیداد که فقط به خودش فکر کنه یا به اون نیازهای خودش، میرفت و به اونها کمک میکرد. Maybe we should think about ourselves. Are there times when we act very much not like the Lord Jesus? شاید حالا باید به رفتارهای خودمون هم فکر کنیم، ببینیم آیا زمانهایی تو زندگی هست که مثل عیسی رفتار نمی کنیم؟ And sometimes we make excuses why we can't help someone who needs help and say, I'm just tired now. با خودمون زمانهایی هستش که بخوایم خودمون دلیل و بهونه بیاریم که بگیم که حالا الان نمیتونم یا بعدن، یا بخوایم با دلایل مختلف نیاز دیگران و کمک دیگران رو رد کنیم و بهشون کمک نکنیم. It's not saying we can never rest. این به این معنی نیست که ما هیچ وقت نباید استراحت کنیم. We all need rest from time to time. همه ماها نیاز به استراحت داریم. But we should be like Jesus, that if someone really needs help, we'll say, well, I'll rest later. Let me help this now. ولی باید یاد بگیریم که مثل عیسی باشیم. یعنی اگر کسی احتیاج به کمکی داره، حتی اگر خودمون نیاز به استراحت داریم، بگیم بعداً استراحت میکنم و الان به این شخص کمک میکنم. So, verses 35 and 36. آیات 35 و 36 رو میخونیم. نزدیک غروب شاگردان نزدش آمدند و گفتند اینجا مکانی از دور افتاده و دیر وقت نیز هست. مردم را روانه کن تا به روستاها و مزارع اطراف بروند و برای خود خوراک بخرند. So, it was time for food and it was late in the day. خب دیگه دیر وقت بود، نزدیک عصر بود و زمان این بود که چیزی بخورن. And they were in a remote place where the people hadn't been able to get food. اونها هم توی مکانی بودن که نمیتونستن از اونجا غذایی تهیه کنن که بخورن. And so the disciples, very wise, say, well, they need some food. Let's send them away. They can buy it. پس شاگردها هم میان به عیسی میگن که همه اینها به غذا احتیاج دارن. بیاین اینها رو بفرستیم که برن غذا تهیه کنن و بیارن. And Jesus says something which surprises them. عیسی یک چیزی بهشون میگه که باعث تعجبشون میشه. The first part of verse 37. آیه 37 که اولش رو فقط میخونیم. عیسی در جواب فرمود شما خود به ایشان خوراک دهید. That's quite funny when you think about it. He says to 12 people, you feed these
5,000. فکر کنید خیلی جالبه که عیسی به این 12 نفر میگه شما به این 5,000 نفر غذا بدید. And they're quite rightly surprised. اونها هم دقیقاً همینطوری این حس رو داشتن و واقعا متعجب شده بودن. The second part of verse 37. ادامه آیه 37 رو میخونیم. گفتند آیا میخواهی برویم و 200 دینار نان بخریم و به آنها بدهیم تا بخورند؟ And they say, well, look, if we wanted to get food, it would cost half a year's wages. بهشون میگه که اگر بخوایم ما به اینها غذا بدیم تقریبا نصف حقوق 1 سال ما رو باید پرداخت کنیم برای غذای این همه جمعیت. You want us to go and buy bread for everyone? از ما میخوای بریم برای تمامی آدم‌های اینجا بخوایم نون بخریم؟ Now, we won't go to John's Gospel now, but from the parallel record, we know that Jesus was saying this to test them, to see what they would say. الان نمیخوایم بریم همین داستان رو از انجیل یوحنا بخونیم، ولی میدونیم توی انجیل یوحنا این قضیه نقل شده و گفته که عیسی این رو بهشون گفت تا فقط آزمایشش کنن ببینه که این کار انجام میدن یا نه. You can read it yourself if you want in John chapter 6. بعداً اگر بخواین میتونید یوحنا باب 6 رو بخونید و متوجه شید. And in that chapter it says Jesus already knew what he was going to do. توی اون باب گفته شده که عیسی خودش میدونسته که قراره چی کار کنه. So this whole conversation that Jesus has here, he's just seeing what the disciples would say, getting an idea of how they think. پس فقط این سوالی که اینجا بهشون میکنه، این درخواستی که بهشون میکنه برای اینه که ببینه که افکارشون چیه، چه جوابی میدن، چه نظری دارن در مورد این درخواست عیسی. But he's also doing it so he can teach them a lesson, the disciples. ولی علاوه بر این داره این کار رو میکنه، یه چنین چیزی رو بهشون میگه تا حتی به خود اون 12 تا شاگردش هم یک درسی بده. Because they say, it's impossible, we couldn't do this, what do you expect us to do? چون اونها به عیسی میگن که غیر ممکن انجام این کار، چطور میتونیم به جمعیت به این بزرگی غذا بدیم؟ And so Jesus shows them. پس عیسی بهشون نشون میده. First of all, verse 38. آیه 38 رو میخونیم. فرمود چند نان دارید؟ بروید و تحقیق کنید. پس پرسجو کردند و گفتند 5 نان و 2 ماهی. So 5 bread and 2 fish, not enough to feed all these people. فقط 5 تا تیکه نون داشتن و 2 تا تیکه ماهی و مطمئناً به اندازه‌ای کافی نبود که بخوان اون جمعیت رو سیر کنن. So Jesus takes the bread and the fish together. پس عیسی اون نونها و ماهی‌ها رو میگیره. Then verse 39 and 40. آیات 39 و 40 رو میخونیم. آنگاه به شاگردان خود فرمود تا مردم را دسته دسته بر سبزه ها بنشانند. بدین گونه مردم در دسته های 150 نفری بر زمین نشستند. So he sits them all down in different groups around. پس میاد گروهشون میکنه و هر گروه رو میگه که یک جایی بشینن. And then verse 41. آیه 41. آنگاه 5 نان و 2 ماهی را برگرفت و به آسمان نگریسته برکت داد. سپس نانها را پاره کرد و به شاگردان خود داد تا پیش مردم بگذارند. 2 ماهی را نیز میان همه تقسیم کرد. So he starts, it seems quite funny, he starts dividing up the bread and the fish after he's given thanks. می‌بینیم که اول شکرگزاری کرد، بعد اون نونها و ماهی رو تقسیم کرد و به همه داد. Breaking it into smaller pieces to give to the people. اومد کوچیک همشون رو تیکه کرد که به همه برسه. And he gives it to the disciples to give to the crowd. و بعد داد اونها رو دست شاگردانش که پخش کنن بین اون مردم. And you think, well, they're not going to get very far with that. They'll run out after the first group. با خودمون ممکنه فکر کنیم که خب با اون جمعیتی که اونجا نشستن این تیکه ها مطمئناً به تعداد جلویی فقط میرسه و دیگه اون آخری ها هیچی نصیبشون نمیشه. But it never ran out. ولی اصلاً این نون و ماهی ها تموم نشد. Verse 42. آیه 42 رو میخونیم. همه خوردند و سیر شدند. So it seemed that when the Lord Jesus kept breaking and dividing and giving, it just kept miraculously appearing again. پس به نظر میرسه وقتی که سرورمون عیسی مسیح داشت دعا میکرد برای اون نون و ماهی و اونها رو تکه میکرد، همینطور به صورت معجزه آسای اونها بیشتر و بیشتر میشدن. And every time the disciples came back, there was more. و هر دفعه که شاگردها برمیگشتن که سبدشون رو پر کنن میدیدن باز بیشتر وجود داره از اون نون و ماهی. And miraculously, everyone got to eat. و به صورت معجزه آسایی برای همشون به اندازه کافی بود و همه از اون تیکه نون و ماهی خوردن. They didn't have to leave Jesus and go away. Everyone could stay
hear him and be fed. دیگه مجبور نبودن که از اونجا برن و عیسی رو ترک کنن برای غذا. همه اونجا موندن، همه سیر شدن و همه به کلام عیسی گوش کردن. And not just that, but the disciples also got fed. و فقط آدم‌هایی که اونجا نشسته بودن نبود، بلکه شاگردان مسیح هم حتی غذا خوردند. Verses 43 and 44. آیات 43 و 44 رو میخونیم. و از خورده های نان و ماهی 12 سبد پر برگرفتند. شمار مردانی که نان خوردند 5000 بود. And this is really important. این قسمت خیلی مهمه. Remember, the disciples at the start of this story, they hadn't had time to eat. یادتون هست که اول این داستان که شروع کردیم شاگردهای مسیح وقت غذا خوردن نداشتن. And they still hadn't had time to eat. هنوز هم همینطوریه، وقت ندارن برای غذا خوردن. They'd got there to this remote place where we know there wasn't any food. رسیدن به یک مکان دوری که میدونیم در اونجا هیچ غذایی برای خوردن وجود نداشت براشون. Jesus had been teaching the people. عیسی هم به مردم تعلیم داد. And then they were the waiters because he gave them the food to give to the people. و بعد این شاگردا یه جورایی حالت خدمتگزارشون شده بودن و داشتن غذا رو برای اونها سرو میکردن و بهشون غذا میدادن که بخورن به مردم. And they were serving the people so everyone got to eat. پس به مردم غذا میدادن، بهشون اینطوری خدمت میکردن تا مردم از اون غذا بگیرن و بخورن. And maybe they were thinking, well, what about us? We want to eat. ممکنه که فکر کنن که خب ما چی؟ ما هم میخوام یک چیزی بخوریم. Now, the pieces of bread and fish, the broken pieces which weren't eaten by the people, اون تیکه های از نان و ماهی، اون خورده های نان و ماهی که مردم نخوردن و اضافه اومده بود، they filled exactly 12 little baskets. دقیقاً 12 تا سبد رو پر کرد. And these baskets were the type of baskets that people took their meals in with them. این سبدهایی هم که اینجا صحبت شده سبدهایی بوده که مردم غذاشون اونجا میذاشتن و با خودشون میگرفتنش. So all 5,000 people ate. پس تمامی اون 5000 نفر از اون نون و ماهی خوردن. Although we know from the other Gospels it was actually more. It was 5,000 men plus women and children. که توی اناجیل دیگه میدونیم بیشتر از این 5000 تا بود، چون گفته 5000 مرد و زنان و بچه هاشون. So all these people ate. پس تمامی اون آدما همه از اون غذا خوردن. And it says they ate and were satisfied. پس گفتن که خوردند و سیر شدند. So no one went hungry. Everyone had something. پس هیچ کس گشنه نموند. هر کسی بهش غذا رسید. And no one had too much. They all had just the right amount and were satisfied. هیچ کس هم بیش از اندازه بهش غذا نرسید که زیادی خورده باشه. هر کس به اندازه خودش خورد و سیر شد. Because Jesus kept breaking and giving until everyone had had exactly what they needed. چون عیسی همینطور نان و ماهی رو تکه می‌کرد و بهشون میداد تا جایی که نیاز بود، تا جایی که همه بخورند و سیر بشن. And then the pieces left over were exactly right for the disciples. و بعد اون باقی مونده غذاها هم دقیقاً به اندازه 12 تا شاگردش بود. Not 11 baskets, not 13 baskets. نه 11 تا سبد و نه 13 تا سبد. One normal basket of food for each disciple. بلکه 12 تا بود که هر یک دونه یک سبد معمولی غذا بود برای هر کدوم از شاگردانش. So now they could sit down and eat, not too little, but not too much. پس الان 12 تا شاگردش هم میتونن بشینن و غذا بخورن، نه مقدار کمی بهشون میرسه نه مقدار خیلی زیادی، دقیقاً اندازه خودشون. And if we just go into John chapter 6, we can see this really emphasized. اگر بریم به انجیل یوحنا باب 6 میبینیم که در حقیقت همین قضیه رو دقیقاً تاکید کرده. صفحه 1386. In John chapter 6, we can read verses 12 and 13. آیات 12 تا 13 باب 6 رو میخونیم. صفحه 1387. چون سیر شدند به شاگردان گفت پاره نانهای باقی مانده را جمع کنید تا چیزی هدر نرود. پس آنها را جمع کردند و از پاره های باقی مانده آن 5 نان جو که جماعت خورده بودند 12 سبد پر شد. So they didn't just gather up the pieces because they thought it would be a good idea. پس فقط همینطور که بگن که خب یه نظر خوبیه بیاین تیکه های اضافه را جمع کنیم، به این خاطر این کار رو نکردن. Jesus waited specifically for the people to finish.
عیسی به صورت خاص اول منتظر مون تا مردم بخورن و تموم کنن غذاشونو. Then told his disciples specifically to gather و بعد به شاگردانش گفت برید و حالا اضافه رو جمع کنید. and said, make sure nothing is wasted. و بهشون گفتش که مطمئن بشید که هیچ تیکه‌ای از غذا هدر نره. Jesus is teaching his disciples a lesson. عیسی داره اینجا به شاگردانش یک درسی میده. That's why he was asking them the questions at the start, and that's why he's telling them specific things now. واسه همینه که اول داستان اون حرف رو به صورت خاص به شاگردانش زد که برن و برای همه غذا تهیه کنن و اینجا هم دوباره داره این رو مستقیما به شاگردانش میگه که یک درسی بهشون بده. And the lesson is very simple but very powerful. درسی هم که داره بهشون میده خیلی ساده است ولی خیلی هم مهمه. Those people who choose to follow Jesus and work with Jesus will always get exactly what they need. کسانی که عیسی رو دنبال کنن دقیقاً اون چیزی رو که بهش نیاز دارن رو به دست میارن. Maybe not everyone wanted bread and fish, شاید هر کسی اون نان و ماهی رو نخواست. but they got it, they needed food, and they got good food. شاید هر کسی اون رو نمیخواست ولی اون رو گرفت، یعنی بهش نان و ماهی رسید، خوردن و سیر شدن و غذای خوبی بود. No one went hungry. هیچ کس هم گرسنه نموند. Maybe some people would have wanted to eat more and eat lots of it, but they only got what they needed. شاید آدم‌هایی هم بودن که بیشتر از اون حد می‌خواستن که بیشتر بخورن از اون غذا، ولی اون مقداری که نیاز بود رو گرفتند و خوردن و گرسنه هم نموندن. And Jesus says to his disciples, get the leftovers. عیسی هم به شاگردانش میگه که برید و باقی مونده ها رو جمع کنید. And it was exactly what they needed. و دقیقاً اون باقی مونده ها برابر بود با اون نیاز شاگردانش، اون مقداری که نیاز داشتن غذا بخورن. And there are two meanings to this. و دو تا معنا و مفهوم اینجا وجود داره. The first is talking about physical things in this life. اولی داره در رابطه با چیزهای مادی و فیزیکی این زندگی صحبت میکنه. Things like food, clothes, possession. چیزهایی مثل غذا، مال، جایگاه، چیزهایی که نیاز هست تو زندگی. If we make the choice to follow Jesus and put him first, اگر ما انتخاب کنیم که عیسی رو دنبال کنیم و عیسی رو اولویت زندگیمون قرار بدیم، Jesus makes sure we have everything we need. عیسی هم در این صورت مطمئن میشه که چیزهایی رو که نیاز داریم تو زندگیمون رو بهمون میده. Not everything we want, because sometimes we want things which we don't actually need. تمام چیزهایی که ما میخوایم رو برامون فراهم نمیکنه، چون تو زندگی چیزهای زیادی هست که میخوایم ولی بهشون نیاز نداریم. Maybe we want lots of expensive things or things which actually might not be good for us. ممکنه تو زندگی چیزهای زیادی رو بخوایم که گرون باشن، چیزهای زیادی هستن ولی برای ما در حقیقت خوب نباشن اونها. Jesus says, I know what you need. عیسی به ما میگه که من میدونم تو در حقیقت به چه چیزی نیاز داری. And if you put me first, I will make sure that you get what you need. اگر به من اولویت بدی، من رو دنبال کنی، من هم اون چیزهایی رو که تو در زندگی بهش نیاز داشته باشی رو فراهم میکنم. That's a promise from Jesus. این یه وعده‌ایه که عیسی بهمون داده. These people had found him and spent the time with him, not thinking about food. این آدم‌ها عیسی رو پیدا کردن، اومدن دنبالش و باش وقت صرف کردن، نه به این خاطر که بخوان غذایی ازش بگیرن. So Jesus gave them exactly what food they needed. و عیسی در ادامه اون غذایی رو که واقعا اونها بهش نیاز داشتن رو بهشون داد. The disciples had served the people and they hadn't eaten, they'd served Jesus. شاگردان عیسی به مردمی که اونجا نشسته بودن خدمت کردن، خودشون چیزی نخورده بودن، به مردم و به عیسی خدمت کردن. And they didn't go hungry. و خودشون هم گشنه نموندن در انتها. And they had what they needed. و اون چیزی رو که نیاز داشتن رو در انتها گرفتن. And that's why Jesus says, don't let us waste anything. برای همینه عیسی بهشون گفتش که نذارید چیزی از اون غذا هدر بره. Jesus doesn't give extra or more than all of us need. He gives us what we need. عیسی چیز بیشتر از اون چیزهایی که نیاز داشتیم رو به ما نمیده، بلکه دقیقاً چیزهایی رو که بهش در زندگی نیاز داریم رو به ما میده. So we can have confidence that if we follow Jesus, the things we need for this life physically, he will provide. پس میتونیم این اطمینان رو داشته باشیم که اگر عیسی رو دنبال کنیم و دنبال روی عیسی باشیم و پیروش باشیم، اون چیزهایی رو که از نظر مادی تو این زندگی بهش نیاز داریم رو عیسی برامون فراهم میکنه.
We live our lives as normal. We don't just sit there and Jesus drops things out of heaven. ما به صورت عادی داریم زندگی میکنیم و جوری نیستش که فقط ما اینجا نشسته باشیم و عیسی بخواد چیزایی که میخوایم رو از آسمون از عرش برامون بندازه پایین. We need to work. We need to live in this world. بلکه ما هم باید تلاش کنیم، ما هم باید کار کنیم و توی این دنیا زندگی کنیم. But Jesus provides for his followers. ولی عیسی نیازهای پیروانش رو فراهم میکنه. But there's a spiritual element to this lesson as well. ولی علاوه بر این یک معنا و مفهوم معنوی هم توی این قسمت وجود داره. This food is symbolic of something else. این غذا نمادی از چیز دیگه ایه. That's why in John it doesn't say that they gathered up the bread and the fish in their baskets. It just mentions the bread. واسه همینه که توی انجیل یوحنا نگفته که اونها باقی مونده های نان و ماهی رو آوردن. فقط نان قید شده و گفته که باقی مونده های نان رو برگردوندن. And later in the chapter, which we'll see in a couple of videos, Jesus explains what the bread represents. که توی باب‌های انتهای این باب که توی ویدیوهای آینده می‌بینینش، عیسی توضیح میده که این نان نشونه‌ای از چی هستش توی این زندگی. The bread represents him, the true gift from God. نان نمادی هست از خود عیسی، کسی که خودش رو واقعاً برای خدا وقف کرد. And what he's saying is there's enough of him, enough spiritual gifts from God to go round for everyone. داره میگه که از عیسی مسیح به اندازه کافی هست که برای همه باشه. عطایایی که خدا داده و نعمات خدا به اندازه کافی برای تمام دنبال کنندگانش وجود داره. Jesus provides spiritually for all his followers. عیسی از نظر معنوی تمام‌های این نیازها رو برای دنبال کنندگانش فراهم میکنه. Nothing Jesus does is wasted. He does everything for a reason. هیچ کدوم از کارهایی که عیسی انجام میده هدر نمیره. هر کاری رو برای منظور خاصی انجامش میده. We don't need to fight amongst ourselves for Jesus. He is enough for everyone. نیازی نیست بین خودمون بخوایم با دیگران سر عیسی جنگ کنیم و بخوایم که با هم درگیری داشته باشیم که به عیسی برسیم. عیسی برای همه ماها به اندازه کافی هست، به همه ماها میرسه. But just like we eat bread, we have to take Jesus into ourselves, his character, his lessons, his teaching. همونطوری که به نان نیاز داریم برای خوردن، به عیسی هم نیاز داریم. نیاز داریم که از عیسی، از شخصیتش، از تعالیمش یاد بگیریم. And it's also showing us that as we need the basics of bread, food to survive. همونطوری که به ابتدایی ترین چیزی که نان هست برای غذا نیاز داریم تا بخوریمش و بتونیم زنده بمونیم. We need Jesus to survive. We need to take in his teaching, otherwise we won't survive. به عیسی هم نیاز داریم. نیاز داریم عیسی رو با خودمون داشته باشیم، از تعالیمش و از خودش تغذیه کنیم تا بتونیم زنده بمونیم. So Jesus also is given to us as a gift. پس عیسی هم به عنوان یه هدیه به ما داده شده. And all of us have access to him. We can all learn about him. We can all take him in. هممون هم به عیسی میتونیم دسترسی داشته باشیم. برای همه ماها کافیه میتونیم از عیسی یاد بگیریم و تعالیمش رو فرا بگیریم. There's no one who doesn't have the opportunity to read about Jesus, to think about Jesus. همه ایماندارها این فرصت رو دارن که بخوان از کلام عیسی و تعالیمش بخونن. And so let's all of us do that and take in more of Jesus. پس بیاین هممون این کار رو بکنیم، از کلامش بخونیم و از عیسی تغذیه کنیم. And that's where we'll leave it for today. که قراره این ویدیو رو، این درس رو تا اینجا تموم کنیم. We thought about Jesus' compassion, that he will serve others before resting himself. در رابطه با رحمت عیسی خوندیم اینکه نیازهای خودش رو فراموش میکنه وقتی میبینه کسان دیگه هستن که به کمکش احتیاج داره و به اونها خدمت میکنه. And we've seen that Jesus will always provide for us, always provide what we need. و این رو هم دیدیم که عیسی همیشه اون چیزهایی رو که ما بهش نیاز داشته باشیم رو برامون فراهم میکنه. Physically or spiritually. هم از نظر فیزیکی هم از نظر معنوی. He knows us intimately. He knows what we need and he will give it to us. عیسی همه ماها رو میشناسه، میدونه به چه چیزهایی نیاز داریم و اونها رو بهمون میده. If we are committing ourselves to following him. در صورتی که واقعا خودمون رو متعهد کنیم که عیسی رو دنبال کنیم. Thank you. ممنونیم.